سلام، وقتتون بخیر باشه. نرجس فیضالی هستم، دکترای بیولوژی تولید مثل. نامبروبری علت های مختلفی میتونه داشته باشه، البته تو رفرنس های مختلف در سطح های متفاوتی گفته شده، ولی خب چیزی که در عموم وجود داره 40% علت نابروبری علت مردان است، 40% علت زنان است و 20% هم علت ناشناخته است. یعنی خب تمام روش ها رو زوج ها امتحان میکنن، ولی در واقع میشه گفت هیچ علت مشخصی براشون پیدا نمیکنن. امروز میخوام در مورد یکی از شایع ترین تکنیک های کمک باروری که برای زوج های نابارور استفاده میشه صحبت بکنم. این شایع ترین و اولین تکنیکی که براش استفاده میشه برای زوج های نابارور IUI هستش، یعنی که تلقیح داخل رحمی اسپرم هستش. حالا IUI رو برای چه زوج هایی انجام میدن؟ در واقع میشه گفت اولین علتی که شاید بخوان براش IUI رو انجام بدن برای خانمایی هستش که مشکلی در بافت در واقع میشه گفت دهانه رحمشون وجود داره، یعنی ترشحات دهانه رحمشون به گونه‌ای هستش که مانع نفوذ اسپرم میشه و این افراد در واقع میشه گفت تست PCT شون مختل هستش، مشکل دار هستش، یعنی مانع نفوذ اسپرم به داخل رحمشون میشه. مورد بعدی که براش در واقع میشه گفت IUI استفاده میشه در مواردی هستش که فاکتورهای مردانه مشکل داره، ولی یک مشکل خیلی خفیفی باید در فاکتور مردانه وجود داشته باشه، یعنی اگه مشکلات شدیدی بخواد وجود داشته باشه نمیتونن از IUI برای اون فرد استفاده بکنن. مورد دیگه سن فرد هستش. وقتی که خانم سنش در واقع میشه گفت زیر 35 سال هستش، بهتر اولی روشی که براش استفاده میکنن IUI باشه. خانمایی که مشکل واژینیسموس دارن، یعنی احتمال نزدیکی براشون با مشکل مواجه هستش و نمیتونن نزدیکی داشته باشن، و یا اینکه مردانی که مشکل اختلالات نعوذی دارن و کسانی که انزال رتروگرید یا انزال معکوس دارن، یعنی وقتی که آزمایش ادرار میدن میزانی اسپرم در داخل ادرار این آقایون دیده میشه، بر همین نشون دهنده اینه که خب اسپرم کاملا تخلیه نمیشه داخل واژن. بر همین ما برای این افراد از روش‌های تکنیک کمک باروری IUI استفاده می‌کنیم. حالا تکنیک کمک باروری IUI چطور هستش و مراحل انجام اون چی می‌تونه باشه؟ مرحله اول باید ما زمان تخمه‌گذاری خانم رو تعیین بکنیم. بعد از اینکه حالا با یه سه تکنیک‌های زمان تخمه‌گذاری تعیین شدهش، ما به خانم یه آمپولی براش زده میشه که اون آمپول به ما دقیقاً زمان آزاد شدن تخمک رو میگه. وقتی ما زمان آزاد شدن تخمک رو متوجه شدیم، تو همون روز از همسر خانم نمونه اسپرم گرفته میشه. این نمونه های اسپرم باید شستشو داده بشن، آماده بشن و از لحاظ کمی و کیفی بررسی بشن و بعد در داخل یک ابزاری نگهداری بشن توی یک محفظه که بخواد اون محفظه در واقعش گفت دمای مورد نیاز رو براش حفظ بکنه نگهداری میشن، تا اینکه در داخل رحم خانم از طریق یه سری کاتترهایی که در واقع یه سورنگ قابل انعطافی هستش در داخل رحم خانم نزدیک لوله هاش تخلیه میشه که در واقع حدوداً 4 تا 5 دقیقه طول میکشه که این اسپرم ها بخوان برن داخل لوله رحم و خودشون رو به تخمک برسونن و لقاح صورت بگیره. بعد از اینکه خب این اقدام انجام شد، فقط یه 10 دقیقه نیاز هستش که خانم استراحت بکنه و بعد از 10 دقیقه میتونه از جاش بلند بشه و بقیه کارها و فعالیت روزانش رو داشته باشه. در واقع میشه گفت همین IUI یک روش خیلی ساده، شایع و ابتدایی هستش برای مربوطه گفتم استفاده میشه. میزان موفقیتش هم بین 20-30% هستش و خیلی بستگی به سن فرد داره، که همونطور که گفتم خدمتتون اگه سن فرد زیر 35 سال باشه بهتره ما برای اون فرد از روش IUI استفاده بکنیم، که هر چقدر سن فرد پایین‌تر باشه این درصد موفقیتش حتی به 40% هم میرسه، و هر چقدر سن فرد از 35 سال بالاتر باشه این موفقیت با یه شیب کاهشی به سمت پایین میاد.